در سال 1353 خورشیدی ایران با اطمینان از توان بالای هواپیمای F-14 تعداد 80 فروند از این نوع هواپیما به همراه 714 فروند موشک هوا به هوای AIM-54 به امریکا سفارش داد. این قرارداد به ارزش 2 میلیارد دلار شامل سایر سلاح‌ها و قطعات یدکی برای مدت 10 سال خدمت فعال و تجهیزات زمینی به همراه کارگاه‌های تعمیراتی و آموزش پرسنل زمینی و کادر پروازی تحت نام پروژه پادشاه ایرانی به امضا رسید. این قرارداد بزرگترین قراردادی بود که تا آن زمان به شکل انفرادی با یک شرکت امریکایی منعقد میشد. تنها چند ماه پس از امضای قرارداد کنگره امریکا بودجه تکمیل این طرح را حذف و با این کار شرکت گرومان را عملاً در آستانه ورشکستگی قرار داد. در این زمان بانک ملی ایران وامی به مبلغ 250 میلیون دلار در اختیار کمپانی گرومان قرار داد تا تکمیل پروژه تامکت و تحویل آن به ایران میسر گردد. در حقیقت بعد از اعطای این وام بود که سایر سرمایه گذاران امریکایی علاقمند به سرمایه گذاری در این پروژه گشتند و عملاً شرکت گرومان و پروژه تامکت از خطر نابودی نجات یافت. امروزه این موضوع یک شوخی تاریخی تلقی می گردد، اما واقعیت این است که بدون کمک مالی ایران نیروی دریایی امریکا هیچگاه قادر به در اختیار گرفتن این پرنده افسانه‌ای نمی گردید. هواپیمایی که ایران را در جنگ با عراق سرافراز کرد. از 79 هواپیمایی F-14 در جنگ 8 ساله تنها حدود 19 هواپیما از بین رفت، ولی بیش از 140 فروند انواع هواپیماهای عراق توسط این هواژیما از بین رفت. الانم وام میدیم. بله، الانم وام میدیم، اونم به روسیه، سوریه، چین، ونزوئلا، لبنان، حماس و جاش دستبیل تحویل میگیریم به امید آگاهی، آزادی و بازگشت به عظمت و سربلندی گذشته خودمان ایرانیان. پاینده ایران و ایرانی.